دولت پاکستان، دولت جنرال محمد ضیاء الحق، یک دولتی بود که از ایران بسیار هراس داشت. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ایران از شیعیان در جاهای مختلف به عنوان اهرم فشار برای علیه کشورهای مختلف استفاده میکرد. در لبنان مثلا حزب الله را درست کرده. بسیار ضرر دارد که ایران از ما شیعیان استفاده میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر اهرم فشار بر دولت‌های منطقه. دولت پاکستان به خاطر که شیعیان پاکستان را زیر فشار قرار بدهد و ایران نتواند از این شیعیان یک گروه منسجم درست بکند، شروع کرد به تکفیری ها را تقویت کردن و این گروه های تکفیری را میفرستاد برای دوره دیدن داخل افغانستان، در جنگ داخل افغانستان. عربستان و مثلا امارات و اینا هم شروع کردن به پول فرستادن و اونا پول به کی میدن؟ پول به کسی میدن که تکفیری باشد، چون حساس فکر اونا همینه که از یک طرف باید جلوی شوروی را بگیرن و از جانب دیگر باید گروه هایی که با شیعیان خوبه اونا نباید جلو بیاین و در افغانستان در آینده نباید یک نظامی به وجود بیاد که اونجا مثلا دولت ایران، آقای خامنه‌ای، آقای خمینی اینا تأثیری داشته باشه.